در میدون لاله هم رقابت برای این که هر کس نگذاره سنگ یا چوب به نفر دیگه‌ای بخوره در جریان است. در این صحنه وقتی عده‌ای از مجاهدین تحت هجوم باران سنگ قرار می‌گیرند، هر کس تلاش می‌کنه که با دست‌هاش جلوی خوردن سنگ به سایرین رو بگیره. مثل این مجاهد که موفق میشه یک سنگ رو توی هوا بگیره. ولی ما هر چقدر هم تحصیل رو بزرگ کردیم نتونستیم اون رو شناسایی کنیم تا باهاش کنیم. خیابون چهارصد یکی از مسیرهای رفتن به امداد پزشکی اشرف از میدون لاله است. فیلمبرداری که اون روز توی این صحنه بودن همینجا مستقر شده بودن شاهد بودن که تا هر دقیقه یک نفر با سر و روی خونین از میدون خارج میشد. شاید مهاجمان اینطور فکر کرده بودن که با تعداد بالای مجروحین صحنه خالی میشه و اونها میتونن به پیشرویشون ادامه بدن. اما سوال اینجاست، چرا این صحنه هیچ وقت از دیوار انسانی خالی نشد؟ اول از صحنه بردن بیرون، در کمال شگفتی دیدم که دو ساعت بعد دوباره اول وقت قرارت مجروح پانسمان شد، دوباره برگشت توی صحنه. مجددا اونجا شروع کردن متوجه زدنش. آثار دست‌های خونی مجاهدین روی خودروی نیروهای مهاجم در اون روز یادآور دست‌های خونین قیام‌آفرینا در خیابون‌های ایران بود. آخه مگه اشرف چه خطری براشون داره؟ الا اینکه خامنه‌ای می‌خواد همه اون کاری که تو ایران نتونست از پس اون جوونا بر بیاد، می‌خواد اینجا انتقامشو بگیره، توی اشرف انتقامشو بگیره. خون جوانان اشرف با خون جوانان ایران به هم پیوند کرده و این پیوند بدترین سختی و بدترین فشار برای خامنه ایه. جایی نفر بابر ایستاد این صحنه خیلی تکون دهنده بود. من یه نفر بابر پف شده بود از فرمانده. فرمانده بهش میگفت حرکت کن برو. پف شده بود. گفت نمیرم. دوباره مجددا فرمانده بهش گفت برو. هر یک از نفر بابر اومد پایین گفت نمیرم. نمیتونست قبول کنی که من انسان از این نفر بابر لیه گفت نمیرم.